سلام و درود به همه دوستای خوبم. خوش برگشتید به کانال من امیر نجفی ام و با یه قسمت جدید از دوره ریاکت جی اس در خدمت شما. خب بچه، امروز میخوام یه هوک خفن دیگه از ریاکت رو بهتون بدم به اسم یوز ریدیوسر که باعث میشه کدتون خیلی اپتیمایز و قشنگ بشه. پس اگه علاقه‌مندین با من همراه باشید. خب بچه، گفتیم که امروز میخوایم یوز ریدیوسر رو بهتون آموزش بدیم. یوز ریدیوسر چی کار میکنه؟ ریدیوسر ها اول تو ریاکت کجا اومدن؟ تو ریداکس اومدن. حالا نمیدونم اونایی که ریداکس کار کردن یه استیت منیجمنت بود که بر اساس ریدیوسر ها و اکشن ها کار میکرد. ریاکت اومده یه معماری تقریبا شبیه به ریداکس پیاده کرده، ولی خیلی جمع و جورتر. برای یه کامپوننت ما میتونیم وقتی که مثلا استیت های مختلف داریم تو شرایط مختلف، بریم چیکار کنیم؟ اینا رو اپتیمایز کنیم و با یک حرکت به تعریف یک استیت بیایم چیکار کنیم؟ تمام این ست استیت ها رو انجام بدیم. حالا چه جوری؟ ببینید، من یه سمپل براتون اینجا دارم. اینجا رو نکنید. من الان وقتی میخوام صفحه پروداکت لیستم رو لود بکنم، اومدم 3 تا استیت تعریف کردم. یکی که لودینگمه، اگه دقت کنید همون اول که میاد 1 ثانیه لودینگ میمونه تا دیتا از سرور فچ بشه. یه ارور دارم که در صورتی که نتورک ارور یا هر چیزی بخورم، میخوام ارور رو اینجا پر کنم برم ارورم چی بوده. و در نهایت یه لیستی از پروداکت ها دارم که میخوام نشون بدم. پس چی شد 3 تا استیت. حالا اینجا نگاه کنید، من وقتی میخوام یه فچ ساده انجام بدم، اینجا نگاه کنید یه یوز افکت دارم. اول میام ست لودینگ رو ترو میکنم، یه ست استیت. بعدش میرم ریکوست میزنم، میام ست لودینگ رو فالس میکنم، 2 تا ست استیت. بعد میام پروداکت رو ست میکنم، 3 تا ست استیت. و بعد چی؟ اگر ارور خورد باز میام چیکار میکنم؟ ست ارور رو ترو میکنم و ست لودینگ رو. اینجا باز 2 تا ست استیت. ما همه اینا رو میتونیم جمع کنیم و از یک یوز ریدیوسر استفاده کنیم بچه. خب کار اولی که میکنیم اینه که تمام این استیت هامون رو جمع میکنیم، یه متغیر میسازیم به اسم const initial state. خب که توش دقیقا اینا رو میذاریم. میگیم که یه لودینگ داریم، یه ارور داریم و یک پروداکت داریم. حالا من نمیدونم، من این رو چیز ندادم مثلا. یک لودینگ میخوام ببینیم استیت اولیه‌مون چیه. لودینگمون تروه و پروداکتمون خالیه بچه. خب پس من یه استیت دیفالت و اولیه اومدم چیکار کردم؟ براش درست کردم. حالا میخوام برم چیکار کنم؟ میخوام برم کد ریدیوسرمو بنویسم. کجا بنویسم؟ بیام مثلا یه فولدر درست کنم به اسم ریدیوسرز و اینجا بزنم چی؟ products reducer .tsx. خب import react from react و بعدش میذاریم const اینو که داریم const product reducer مساویست. خب ریدیوسر چی کار میکنه بچه ها؟ همیشه یه استیت و یک پیلود به عنوان ورودی میگیره این فانکشن ریدیوسر. پس من میتونم بزنم استیت و پیلود. اوکی. حالا اولین کاری که باید بکنیم اینه که بیایم یه سویچ بنویسیم روی payload.type. پیلودمون معمولا چی داره؟ اگه بخوایم پیلودمون معمولا یه دونه اکشن داره، یه تایپ داره که میشه همون اکشنی که میخوایم انجام بدیم، یعنی چی کار میخوایم با استیت بکنیم. و بعدش میاد میگه که میتونیم توش هر چیز دیگه بریزیم. من همیشه یه تایپ میخوام توش داشته باشم ارسال کنم. اولیش چیه؟
fetch products. توی fetch products من میخوام ریترن کنم یه استیت رو. اوکی؟ خب بیایم این initial استیت رو هم بذاریم تو همین. خب ریترن میکنیم استیت هر چی که بود، لودینگش fetch product start fetching. من میخوام بزنم start fetching کن. خب وقتی استارت میشه چیه؟ من میگم که تو این حالت ارورم همیشه خالیه، لودینگم همیشه تروه و پروداکتم همیشه خالیه. این میشه یه استیتی که من وقتی میخوام استارت فچینگ رو انجام بدم این ستا باید استیتام این باشن. یه کیس دیگه میخوام یه سناریوی دیگه تعریف کنیم. fetch success. وقتی fetch success دقیقاً ریترن میشه چی؟ میگم ارورم پس خالیه، لودینگم فالسه، پروداکتم واسه پیلود دیتا، یعنی وقتی باید من اینو میخوام کال کنم وقتی که fetch success انجام میشه باید پیلود دیتا رو بهش بفرستم. یه کیس دیگه درست میکنم fetch error. وقتی که fetch هم error خورد اونجا چی کار میکنم؟ اونجا ریترن میکنم ارورم میشه پیلود داد ارور، لودینگم فالسه، پروداکتم هم خالیه. پس این سه تا سناریویی که ما میخوایم با این سه تا استیتمون بازی کنیم بچه. خب برگردیم دیگه، اینو لازمش نداریم، اینجا لازمش داریم. خب فقط اینجا باید یه اکسپورت هم ازش بگیریم. بیایم اینجا میزنیم اکسپورت دیفالت پروداکت ریدیوسر و بعد ایمپورتش میکنیم ایمپورت پروداکت ریدیوسر و بعد فقط کافیه بگیم که میخوایم دیگه تمام اینا رو چیکار کنیم بچه؟ دیگه استفاده نمی کنیم و فقط می نویسیم که چیکار میکنیم؟ یه یوز ریدیوسر داریم که فانکشن ریدیوسرمون کجاست؟ پروداکت ریدیوسره بچه. من اگه اینم ببندم یه بزرگ براتون بکنم. پس فانکشن ریدیوسرمون اینه، یه استیت میگیره و یک پیلود. اوکی؟ خب من میگم که یه یوز ریدیوسر استفاده کن، این هوک فانکشن رو به عنوان پارامتر اول و استیت اولیه رو، یعنی که همون اول که میاد چی باید بهتون برگردونه رو بهتون برمیگردونه. اینجا چیه؟ این استیت چیزی هستش که شما اینجا دارید ریترن میکنید بچه. یعنی من میتونم یک دیفالت هم اینجا بنویسم که استیت رو برگردونه. خب پس چی شد؟ این استیت همیشه ولیوی هستش که تو فانکشن ریدیوسرتون برمیگردونید و دیسپچ وقتی که هر کدوم از اینها رو میخواین کال کنید بچه. هر وقت دیسپچ میکنید این لود میشه، این فانکشن دیسپچ این فانکشن رو ران میکنه و میاد تو این کیستون. خب پس این دیسپچ برای اینه. خب من میام اینجا میگم که اوکی آقا پس توی دیسپچ کن تایپو بده استارت فچینگ. من اینجا فچم استارت شد. توی کل اینا همه رو پاک میکنم، دیسپچ میکنم فچ ساکسس و انتظار داره که من توی دیتام دیتا رو بهش بفرستم. اوکی؟ و توی ارور من میخوام دیسپچ کنم فچ ارور رو، بازم اینجا نگاه کنید فچ ارور رو انتظار داره که من توی ارور رو توی پیلودم بفرستم، پس ارور رو هم اینجا میفرستیم. خب ببینید الان من تمام اون کد رو که پاک کردم و ببینید چقدر کلین تر شده فقط با دیسپچ کردن یه سری اکشن. ریدیوسر هم چیکار میکنه؟ تمام اون استیت ها برای من هندل میکنه، یعنی تو هر قسمتی هر اکشنی یه استیت خاص من میخوام داشته باشم. چرا ارور خوردیم؟ به خاطر اینکه من دیگه اینا رو اینجا تعریف ندارم، میتونید جدا با چیز اینا رو اکسترکتش کنیم تا اینجوری استفاده کنید، مشکل نداره. خب ببینید الان لودینگ اومد
دیتا هم اومد. من حتی اگه بیام توی این فانکشن get product لیستم یه ارور ایجاد کنم، بیام بگم که آقا جان یه خرابکاری بکنم، خب وقتی رفرش میکنم چی میشه بچه؟ ارور اومد اینجا، نتورک تایپ ارور، نتورک تایپ دارم. یعنی چی؟ میگه پیدا نکردم، 404 خوردی. خب پس من اینجا با تعریف یک دونه یوز ریدیوسر اومدم تمام ست استیتام رو چیکار کردم؟ فرستادم تو یوز ریدیوسر و بر اساس هر استپ و اکشنی یه استیت مخصوص به خودش رو برمیگردونم. یعنی شما اینجا دیگه هی نمیخواد اگه ساکسس بود ایرور رو خالی کنید، نمیدونم اگه لودینگ شد اون دوتا رو خالی کنید. این همه میاد چیکار میشه؟ تو یوز ریدیوسرتون استیت ها اوکی میشه. خب ما ریموو داشتیم، آقا اینم میتونیم دیسپچش کنیم. مثلا تو دیتا میگیم بله میتونیم یه اکشن داشته باشیم اینجا بین ریموو پروداکت که میاد چیکار میکنه؟ ریترن میکنه. وقتی ریموو میکنیم میخوایم استیتمون هرچی هست باشه و من تو پیلودم یه آیدی میخوام بفرستم. این آیدی رو میخوام پاک کنم. دقیقا هم کاری که چیکار کردیم توی اینجا کردیم. ست پروداکت کردم، پروداکت رو فیلتر کردم با آیدی. فقط اینجا کافیه که من دیسپچ کنم ریموو پروداکت رو و اینجا پیلود آیدی رو به عنوان ورودی از من خواسته و آیدی رو بهش پاس بدم. و خب الان بنا کنین، الان لودینگ استارت شد. من میخوام تست رو پاک کنم یا تست 2 رو پاک کنم. اینجا از این پرسید که مطمئنی میخوای تست 2 رو پاک کنی؟ میگم آقا بله. و ببینید دیسپچ کرد این اکشن رو، گفت برو از تو استیتم اکشن ریموو پروداکت رو ران کن و این آیدی رو هم توی پیلود بهش پاس بده. برای همین میاد چیکار میکنه؟ میاد دقیقاً به صورت لوکال این کار رو انجام میده بچه ها. حتی شما میتونستید اصلا اینجا یه فانکشن بنویسید که کار ریموو کردن هم انجام بده، ولی این تمیزتره که من میخوام همینجا اول ریمووش کنم، اگر اوکی بود دیسپچ کنم که این پروداکت ریموو شد. حالا شما بی نهایت بر اساس کارهایی که اینجا دارید میتونید اینجا استیتتون رو چیکار کنید بچه ها؟ استیت بنویسید. انواع مختلف استیت هایی که تو شرط مختلف میتونید داشته باشید و فقط کافیه که اکشن ها رو صدا بزنید. خب این دقیقاً شما اگه ریداکس رو بلد باشید که خب این خیلی براتون راحته، یعنی دقیقاً یعنی استراکچر کار مشابه ریداکسه. ولی اگرم بلد نیستید یادگیریش واقعا راحته. حتی اگه این یاد گرفتین بعد ریداکس هم شاید خیلی راحت تر بتونید یاد بگیرید، چون معماری که داره استفاده میکنه دقیقاً یکیه و کلیاتش همینه. یوز ریدیوسر اسمش روشه، ریدیوسر کمک میکنه که کدمون حجمش کم شه. لاجیک هایی که میخوایم بنویسیم توی صفحه پیجمون اینا رو میاد چیکار میکنه؟ کامپرس میکنه و کمش میکنه. همونجوری که اول ویدیو دیدید من کلی ست استیت داشتم، یعنی تو اینجا تو اد پروداکت مثلا 3 بار ست استیت میکردم، اینجا میمدم 2 بار ست استیت میکردم، قبلش بعدش میمدم لودینگ و ترو فالس میکردم. ولی الان اومدم چیکار کردم؟ با یک اکشن ممکنه 5 تا استیت رو من عوض کنم و تو یک حرکت برگردونم. مثل اینجا که هم لودینگ فالس میشه هم دیتا برمیگرده تو استیتم، یا اینجا که هم لودینگ فالس میشه هم ارور برمیگرده. خب پس میتونیم با استفاده از یوز ریدیوسر چند تا اکشن رو انجام بدیم و یه بار ریترن کنیم استیتا رو و حجم کدمون رو میتونیم کم کنیم و خیلی کلین تر کد بزنیم، خیلی تمیزتر کدمون رو ارائه بدیم. من یه بار خود یوز ریدیوسرم به شما توضیح میدم و دیگه تمامه. خب بچه اول گفتم چی؟ ما چیزی که لازم داریم اینه که یک اینیشیال استیت میخوایم، یعنی استیت اولیه. خب ریدیوسرمون نیاز داره که بدونه اصلا استیت تو چی هست و اینکه خب ما استیت میخوایم آپدیت کنیم و اولین باری که اصلا این میخواد برگردونه ما هنوز هیچ اکشنی رو دیسپچ نکردیم. اینجا استیتمون باید چی باشه؟ اصلا لودینگ فالس تروه. خب اینو باید بدونه، برای همین یه اینیشیال بهش میدیم که دیفالتمونه. وقتی که صفحه لود میشه و به عنوان اولین بار میخوایم استیتامون رو هم معرفی کنیم هم ازش بگیریم. خب
میگیم اینو تعریف میکنیم. بعد میریم چیکار میکنیم؟ یک فانکشن مینویسیم. ریدیوسر ما یک فانکشنه بچه ها. فانکشنی که دو تا ورودی داره. اولیش استیت، دومیش پیلودمونه. خب اینا رو ما کال نمی کنیم. یوز ریدیوسر میاد با این دوتا فانکشن ورودی اینو کال میکنه. کی؟ وقتی که دیسپچ میکنیم بچه ها. استیت تو خودش نگه داشته یوز ریدیوسر و به این پاس میده هر سری. پیلود هم دقیقا چیزیه که وقتی دیسپچ میکنیم دیتایی که بهش میفرستیم. پس این دوتا ورودی رو یوز ریدیوسر ریاکت، اون هوکه به ما هر سری که دیسپچ میکنیم اینو پاس میده. خب بعد من میگیم که اینجا خیلی کاستومایزه. شما این پیلود رو میخواین چجوری بنویسین و چجوری ازش استفاده کنید. استانداردش اینه که یک تایپ همیشه ثابته. حالا شما اسمش رو میتونید بذارین اکشن، میتونید بذارید تایپ، مهم نیست. استاندارد اینه که به صورت کانست و با آپر کیس نوشته میشه، همشون بزرگن، یعنی کانستنت اینا. و اینکه خب یه تایپ رو همیشه میخوایم پاس بدیم. چرا؟ چون ریدیوسرمون باید بفهمه که تو هر لول باید چه کاری انجام بده و فقط بر اساس همین کانستاست که میفهمه باید چه کاری انجام بده. پس من میگم من 5 تا اکشن دارم، 4 تا اکشن دارم. یه بار صفحم که لود میشه میخوام استارت فچینگ کنم. خب تو این حالت میخوام چی بشه؟ میخوام یه لودینگ اینجا بیاد به چرخه، پروداکتم خالیه، امتیه و ارورم ندارم. پس میام همین ریزالت پیاده میکنم. میگم که یک استیت دارم وقتی استارت فچینگ میکنم، ارورم خالی میشه، لودینگم ترو میشه و پروداکت خالی میشه. حالا من هر بار که این استارت فچینگ رو دیسپچ کنم و کال کنم این استیت به من برمیگرده که خیلی هم ولیده. بعدش میگیم چی؟ یه دونه فچ ساکسس دارم و فچ ارور. در صورتی که من ریکوست زدم به سرور ساکسس دیتا بهم برگردون یا ارور بهم برگردون. این دو تا اکشن رو میخوام چیز کنم. پس وقتی فچ میکنم دو تا حالت میخوره، یا میاد توی دن یا میاد توی کچ. اگه بیاد توی دن فچ ساکسسه، اگه بیاد توی کچ فچ اروره. که اینجا گفتم چی؟ بیا استیتو، پس ارورم خالیه. هر موقع که من تو این اکشن قرار بگیرم، تو این حالت قرار بگیرم، ارور من باید خالی باشه، لودینگ من باید فالس بشه و پروداکت من باید پر بشه. با چی؟ با چیزی که شما تو پیلود و دیتا میفرستید بچه. خب حالت ارور هم دقیقا همین. ارور رو میاد پر میکنه. وقتی ارور داره خب پروداکت خالیه و لودینگ فالس. یه حالت دیگه داریم ریموو پروداکت. من میگم که هر چه استیت بود و نگه دار تو هر حالتی که هست. اگه ارور داره، اگه لودینگ ترو فالس، ما اصلا به اوناش کاری نداریم، نمیخوایم دست بزنیم. ما نمیدونیم اون استیت ها چی هن. ممکنه استیت های بیشتری داشته باشیم. درسته؟ پس میگم هر چه استیت هست رو بذار، فقط لیست پروداکت رو آپدیت کن و فیلترش کن با این حالتیه که من تو پیلود آیدیم این آیدیش با پیلود آیدیم برابر نباشه. یعنی چیکار میکنم؟ میام فیلترش میکنم و حذفش میکنم. پس وقتی که پروداکت از سرور ریموو شد، من میخوام آیدی رو بفرستم و لیستم هم حذفش کنم. دقیقاً کاری که اینجا کردیم. نحوه تعریفش گفتیم چجوریه؟ مثل ست استیت تقریبا. ببینید یه آرایی از دو تا متغیر به ما میده که یکیش استیت یکیش دیسپچ. خب بعد یوز ریدیوسر استفاده میکنیم ولی دو تا ورودی داره تو تعریفش، تو کانستراکتش. خب یکیش اصلا خود ریدیوسره، مثل یوز کانتکست رو بهش پاس میدین، میگیم اینا رو از توش میخوایم. خب اینم همینه. شما بعد اصلا خب ریدیوسر رو بهش بدید که فانکشن اصلا داشته باشه. چرا؟ چون میخواد هر سری کالش کنه، استیت رو ذخیره کنه و کالش کنه. و اینکه خب استیت اولیه چیه؟ اینو میخواد چیکار کنه؟ اینو میخواد به عنوان استیت اولیه، شما فرض به این بگیرید که یوز ریدیوسر یه باکسه. خب میاد استیت هاتون رو نگه میداره که اولیش چیه؟ اینیشال استیت. و هر تغییری هم که بکنید اینجا براتون اعمال میکنه و اینو چیکار میکنه؟ آپدیتش میکنه.
ولی این در صورت یک استوریج برای استیتتون، کل استیتاتون، و بعد یه فانکشن ریدیوسر هم اینجا بهش معرفی کردیم. ما میگیم هر وقت که دیسپچ رو کال کردیم، این خودش دوتا متد داره، دیسپچ و استیت هم که اینجاست. این دوتا رو اومده چیکار کرده؟ اکسپورت کرده. شما هر وقت دیسپچ رو کال میکنید از تو ریدیوسرتون، این میاد ریدیوسر رو کال میکنه و پیلود و استیت که اینجا داره رو بهش پاس میده و خروجی رو باز دوباره میریزه تو استیت و استیت رو آپدیت میکنه براتون. خب پس همیشه ما توی یوز ریدیوسرمون یه استیت و یه دیسپچ رو میگیریم. استیت همون اینیشال استیت و آپدیت هایی که در آینده میخواین انجام بدین با دیسپچ بر اساس اکشن هایی که انجام دادید. دیسپچ چیه؟ دیسپچ کارش اینه که ریدیوسرتون رو کال میکنه و پیلود رو بهش پاس میده، استیت هم که خودش داره بهش پاس میده. پس من هر بار که دیسپچ رو کار کنم باید پیلودم بهش پاس بدم. خب ما این اومدیم تعریف کردیم، گفتیم که یه یوز افکت دارم، 3 تا حالت مختلف ممکنه قرار بده منو این یوز افکت. اولیش چیه؟ این که میخوام فچم استارت بشه، یعنی صفحه لود شده و میخوام به صورت فرش دیتا رو بگیرم، پس این میشه استارت فچینگ. حالت دوم اینه که فچم ساکسسفول بود. حالت سوم اینه که فچم به ارور خورده بود. و اینجا توی پیلودم همیشه تایپ رو به صورت ثابت قرار دادم و اینجا اومدم چیکار کردم؟ از من خواسته تو فچ ساکسس، از من خواسته که دیتا رو بهش پاس بدم بریزه تو پروداکت، پس من دیتا رو بهش پاس میدم. توی فچ ارورم دقیقا همین حالته بچه‌ها، ارور رو از من خواسته من بهش پاس میدم. توی ریموو هم گفتیم یه دیسپچ داریم ریموو پروداکت که آیدی رو بهش پاس میدیم و این میاد چیکار میکنه؟ استیت رو آپدیت میکنه، با پروداکت فیلتر شده جدید برمیگردونه. حالا استیت هر چی که بود مهم نیست. خب دیگه چی کار میتونیم بکنیم؟ یه کار دیگه هست که کارتون رو خیلی قشنگ تر میکنه. شاید بگید چی؟ من میخوام یه سری اینام درست کنم و اینا رو بریزم توش. اکسپورت اینا پروداکت اکشن تایپ و اینا رو دونه دونه میخوام بریزم توش و اینا رو چیکار کنم؟ به جایی که از یه استرینگ استفاده کنم چون ممکنه اشکال تایپی بخورم، میزنم product action type dot start fetching. میایم برای دومی product action type dot fetch success، بعدی fetch error و بعدی remove product. خب ببینید این یه روش خیلی استاندارد و خیلی رایجی هست که این کار میکنن. چرا؟ چون شما هر سری باید بیاین از اینجا کپی کنید ببرید اونجا پیست کنید. بعد این اکشن ها ممکنه زیاد بشه بچه، شما نمیتونید دونه دونه اینا رو تایپ کنید یا کپی پیست کنید. ولی وقتی که اینام تعریف میکنید، من میتونم بیام اینجا تو پروداکتم و چیکار کنم؟ اکشن تایپ رو ایمپورت کنم و هر جا که میخوام، حتی میتونم فکر کنم بزنم به عنوان اکشن مثلا برام ایمپورت کنم. نه نمیشه. خب من میتونم بیام اینا اینجا ایمپورت کنم و بعد هر جایی که خواستم اینو چیکار کنم؟ بزنم product action type start fetching. دیگه من اوتو کامپلیت چی دارم؟ اینا رو دارم. product action type من دیگه اینا رو به صورت آماده و اوتو کامپلیت دارم. میتونم بزنم که fetch success و fetch error و در نهایت
product action type و remove product. خب اینجوری خیلی کد من دقیق تر میشه و اصولی تر هستش. خب دیگه یوز ریدیوسر من نکته خاصی توش نمیبینم و مبحث تمومه. ممنونم که تا اینجای کار با من همراه بودید. امیدوارم که لذت برده باشید. حتما یادتون نره که دکمه لایک، سابسکرایب و اون دکمه زنگوله رو بزنید تا آخرین ویدئوهایی که من میزنم رو ازش مطلع بشید. روز خوبی داشته باشید. خدا نگهدار.